سپاس بسیار از خانم دکتر زرچی به خاطر اینکه توی این شرایط سخت که ما می‌دونیم کارهای انجمن مخصوصا انجمن‌داری چقدر سخته و مخصوصا با ایرانی‌ها انجمن‌داری کاری مشکلی است و ایشون طاقت آوردن و همیشه همین کار انجام میشه. واقعا ما سپاسگزاریم و از اونجایی که می‌دونیم دست طلایی و مخصوصا با خانواده و چند نفر این کار انجام میدن بازم ازشون تشکر می‌کنیم. هدف از برنامه امروز درباره مجموعه مقالاتی است که در مجلات مختلف ما قبلا نوشته بودیم ولی به طور کاملش در این کتاب آمده. مجموعه از به صورت یک کتابی به نام جستارها در زبان، ادب و تاریخ فرهنگ پارسی نامش گذاشته شده. این کتاب به این خاطر که ما در حته ایران درون مرز تنها صحبت نمی‌کنیم، در گستره فرهنگی ایران که آسیای میانه، قفقاز و خود ایران هست مورد بحث و دیدگاه ما است. در این کتاب بیش از 22 مقاله آمده که من به طور خیلی خلاصه چون آخر شب هست به صورت تصویری از هر فصلی یک کلمه، یک اشاره میکنم و این گونه ما میبینیم که این جستارها به چی هست. جستار اولیشون درباره پوشاک بانوان در ایران هست از آغاز شهرنشینی. یک مقاله سرحدود 50 صفحه است که این از 9000 سال چگونه چهره زن و لباسش تا آخر دوره ساسانی در این مقاله فشرده آمده است و به عنوان نمونه می‌بینیم که در مرو خراسان در 2000 سال پیش از میلاد و در مردشت استان فارس باز هم در 2000 سال پیش از میلاد لباس‌ها این دو تا خانم هستن با یک لباس که با اینکه در حدود 2000-3000 کیلومتر فاصله است ولی لباس‌هاشون مثل همه. در دوره ساسانیان می‌بینید که بانوان در پای یک پارک چگونه لباسایی دارن. لباس‌هاشون همه شلوار، چون می‌دونید شلوار بیشتر توسط ایرانی و ایرانی‌ها اختراع شد، چون جای دیگه هنوز هم می‌بینید که این سلفی‌ها چیز دارن، دامن دارن، اون انگلیسی‌ها دامن دارن، هندی‌ها دورشون چیزی میپیچن، رومی‌ها رو می‌بینید در تصویرها که همیشه یک شالی دورشون بوده. این شلوار و تنگان به قولی یک چیزی است که اختراع ایرانی‌ها بوده و زن‌ها و مردها با هم می‌پوشیدن. اینجا می‌بینید که این بانوان چگونه با اینکه فکر می‌کردیم که سرای اینا باید بسته بوده، چون بعضی میگن که این حجاب از ساسانی‌ها میاد. نه، اینطوری نیست. اینجا می‌بینیم که همه این خانمایی که توی یک جشنی دور هم نشستن و دارن چیزی می‌نوشن، هر کسی به آرایشی رو طوری که دلش خواسته کرده. می‌بینید اینجا تاج دارن، اینجا سر همینطوری لخته، اینجا سر کلاه داره و اینطور. و اینم که در اینجا می‌بینید چیزایی است که خودم بر اساس داده‌های تاریخی که در موزه‌ها و در جاهای دیگه هست نقاشی کرده بودن که در همین کتاب آمده. این البته چیز بزرگتره ولی اینجا لباسایی که دختر خانمای زمان ساسانیان اقلا شاهزاده‌هاشون می‌پوشیدن تقریباً شباهت به این داشته. خانم‌ها به این گونه لباس می‌پوشیدن و مدت‌های مختلف ملکه‌ها با تاجشون و در سن‌های مختلف لباسای گوناگون داشتن. چیزی که خیلی مهمه اینه که اون شالی که همیشه دورشون بوده یک شال فیروزه‌ای بوده و یک شال فیروزه‌ای مخصوص مردم اون دوره بوده و این کمر تنگ بوده ولی هیچ وقت دوخته نبوده، ولی میتونه به پیراهن تمام قد بشه ولی همیشه چین و پاچین پایین پیراهن‌ها وجود داشته و این نمونه از لباس هاست. اگر خواسته باشید این لباس در ایران تقریبا نمونده. بیشتر این لباس ها اکنون فقط در جایی که در پنجاب پاکستان هست. ما به این لباس ها اکنون لباس پنجابی میگیم و پاکستانی ها یعنی مردمی که این لباس ها رو تنشور میکنن میگن لباس پنجابی. این لباس پنجابی بیشتر به این شکل هست که در همون در داخل ایران تقریبا گم شده و نیست. مقاله دومی که دیگه درباره دو تا شاهزاده مقدس پارسی در جنوب فرانسه است. اگر تشریف ببرید تو پرپینیان، برید توی سر دره‌ای که همین شهر پرپینیان تو پایینش هست، اون بارا یک در یک تک هست
عقله سوختک هست که اون بالا یک ابیه‌ای وجود داره. تو این ابیه‌ای 2 نفر شهید اسیر ایرانی رو از زمان قدیم گرفتن و اونجا دیگه به صورت تقدس آمده. دو سال هم اینطوری هست که در زمان جنگ، اینا البته در کتاب آمده برای بیشتر بخونیم، این در زمان جنگ پیش از اینکه رومی‌ها مسیحی بشن، ایرانی‌ها مسیحی بودن و در نتیجه 2 تا سرباز میفته دست رومی‌ها چون می‌خواستن اونا رو اذیت کنن میندازن تو اون جلوی خرس و ببر و شیر و همه اینا البته به صورت فرسک خیلی قشنگ تو همون اگلیز و تو همون ابیه‌ای هست. شما همتون میتونید برید نزدیک تماشا کنید. جناب پروفسور آزاده باید یک فیلم تهیه کنند به خاطر که جای بسیار جالبی است. اینجا داستانش اینطوری است که این شخص در این جنگ 2 نفر اسیر میشن، 2 تا مسیحی ان، میندازن جلوی خرس و جلوی شیر و اینا. این شیر و خرس و اینا به جایی که بیان این 2 تا رو بخورن جلوشون به احترام وای میستن که البته تو فرسکای داخل همین اگلیس هست و بعد اینا این تزار و اون کسی که اونجا هست تعجب میکنه و بالاخره اینا رو میگیره و میکشه و میندازه دور. 1-2 هفته میگذره کسی اینا رو تو همین رومی که اکنون ما هستیم خاکشون میکنن و زمان میگذره تا اینکه تو قسمت کاتالان که پیرنه اورینتال اینجا همیشه طوفان و بیماری‌های حیوانات وحشی و بیماری‌های مسی و همه چیز بوده و بالاخره تصمیم میگیرن در سال 900 بعد از میلاد، یعنی در حدود 1000 سال بعدش، تصمیم میگیرن که یک کوره یک کسی رو بفرستن به نزد پاپ. اینو میفرستن نزد پاپ و که دعا بیاره که این بدبختی ها از سر این کاتالانا بره بیرون. اون میره اونجا یه مدتی میسته. وقتی که بعد از مدتی پاپ میپرسه کی همیشه بیاد تو جمع ما میشینه، میگن که این یک نفر از حالا میگیم از فرانسه از کوه پیرنه آمده و میخواد دعای خیر بگیره. خب بالاخره دعای خیر پاپ میده و این آقا قراره برگرده. شب خواب میبینه که بالاخره 2 نفر از این شرقی ها ایرانی ها آمدن یک جای کشته شدن. بلا اینو صبحش تو صبحانه به همون مشاوره پاپ میگه، اونا میگن نه خوابت خیلی چیز عجیبیه چون اینجوری یک اتفاق افتاده و ما این قبر اینا رو پیدا کردیم، قبرشون هم آوردیم توی جایی که اکنون چیز هست، واتیکن هست، اونجا هست و پاپ هم خبر به گوش پاپ میشه و اون مرد میگه که بله حالا که من فهمیدم و شما هم فهمیدین، من میخوام از این استخون این آدما بردارم ببرم به پرپینیان به همین فرانسه خیلی. حالا اینا بالاخره پاپ اجازه میده. داستان دقیقش اینجاست. اینم چیزی که میگم فقط اون کوره مسیحی همون اگلیس داره اینا رو برای ما میگه که من نوشتم. بالاخره پاپ میده. داستانش خیلی طولانی است تا اینکه اینا میان به مناسبت اونا همین 2 تا جوون که یکی عبدول یکی سنان هست و اسمش عبدول سنان نمیدونم چرا اینطوری اسمش گذاشتن ولی هست اینطوری. مردمی که الان تو اون منطقه زندگی میکنن اگر دوگانه داشته باشن یعنی دخولی پسر داشته باشن حتما یکیش عبدول یکیش سنان و شهردار اونجا که از گروه ما ایرانی‌ها که خیلی هم پذیرایی کرد و خیلی هم چون دید ما ایرانی هستیم یه گروهی در 12-15-20 نفری رفته بودیم از اون خیلی خوب پذیرایی کردن و بعد گفت اسم منم عبدونه چون یک برادر دیگه دارم که سنانش یک جور دیگه. و این در این باره این 2 تا اسیر به صورت 2 تا شاهزاده اکنون در قسمت پایین هستن که داستانش اینجا هست. یکی دیگر از مقالاتی که اینجا مطرح شده درباره کهن‌ترین نمایشنامه درباره ایرانه. یکی اویس خلوص یک کسی بود که در جنگ‌های ایران و روم در زمان خشایارشا شرکت کرد و این یک ادیبی بود و این ادیب بالاخره نمایشنامه نویس هم بود و یکی از نمایش‌هایی که نوشت نمایشنامه‌هایی که نوشت به فارسی درباره ایرانی‌ها بود به اسم ایرانیان یعنی پرس در واقع پارسا و از این بالاخره چندین چیز درست شد. اول یک فیلم کارتونی درست شد از این نمایشنامه. ولی داستان نمایشنامه خیلی جالبه چون شکست همون جزیره است که در همه این فیلمایی که این خارجی‌ها روش تاکید میکنن که خشایارشا شکست دادن. یک گروهان از خشایارشا اونجا رفته بود شکست خورده بود و چندین فیلم آمده بود که پیشنهاد